این روزا بیشتر از همیشه به خودم سخت میگیرم. هر لحظه از زندگیمو که مرور میکنم، یاد فشارهایی که کشیدم یا جایی که به خودم خیانت کردم میافتم. انگار دارم انتقام اون همه سادگی و اعتماد بیجا رو از خودم میگیرم. آدما رو بخشیدم، گذشته رو رها کردم، قدمامو رو به جلو گذاشتم، اما هنوز نتونستم خودم رو ببخشم. با خودم درگیرم، با خودم مشکل دارم. هر وقت یاد اشتباهاتم میافتم، حس میکنم باید خودم رو تنبیه کنم. باید به خودم یاد بدم که دیگه همون اشتباه رو تکرار نکنم. باید اون سادگی کودکانه رو از سرم بندازم. گاهی میدونم، شاید حتی مطمئنم که دنیا همیشه عادلانه نیست. آدما اون قدرها که نشون میدن مهرمون و بیغرض نیستن. اما با این همه ته دلم هنوز برای خودم نمیسوزه. فکر میکنم باید خودم به خودم یاد بدم که تکیه‌گاه واقعی فقط خودم و خدای خودم هستیم. هیچکس قرار نیست برای من دل بسوزونه. هیچکس قرار نیست زخممو مرهم بذاره. این مسیر رو باید خودم برای خودم هموار کنم. باید یاد بگیرم قوی باشم، حتی وقتی همه چیز ضعیفم میکنه.